سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. دوستان عزیزم، بی دغدغه ترین حال دنیا رو براتون آرزو می کنم. حسی شبیه آرامش دریا، قلبی به وسعت سخاوت آسمان و لبخندی پایدار و ماندگار رو برای تمام شماها آرزو می کنم که از شدت خوشی، محبت و سادگی هیچ زشتی و بدی رو به زندگی کسی گره نزنید و تمام قد مهربون بمونید. امیدوارم لحظه هاتون رنگ و بوی خداوند رو داشته باشه، حضور خداوند رو در لحظه لحظه زندگیتون حس بکنید و حال دلتون خوش باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. دوش با من گفت پنهان کاردانی تیز هوش، و از شما پنهان نشاید کرد سر می فروش. گفت آسان گیر بر خود کارها که از روی طبع سخت می گردد جهان بر مردمان سخت کوش. وانگه هم در داد جامی که از فروغش بر فلک، زهره در رقص آمد و بر بدزنان می گفت نوش. با دل خونین لب خندان بیاور همچو جام، نیگرد زخمی رسد آیی چو چنگ اندر خروش. تا نگردی آشنا زین پرده رمزی نشنوی، گوش نامحرم نباشد جای پیغام سروش. گوش کن پندی پسر و از بحر دنیا غم مخور، گفتمت چون در حدیثی گر توانی داشت هوش. در حریم عشق نتوان زد دم از گفت و شنید، زان که آنجا جمله اعضا چشم باید بود و گوش. بر بساط نکته دانان خودفروشی شرط نیست، یا سخن دانسته گو ای مرد عاقل یا خموش. ساقیا می ده که رندی های حافظ فهم کرد، آصف صاحب قران جرم بخش عیب پوش. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ شامل پند و اندرس های حکیمانه این شاعر هست و در واقع در این غزل 6 نکته رو گوشزد میکنه که میشه به عنوان 6 مشخصه برای یک فرد موفق به حساب بیان. آسون گرفتن کارها، سخت گیری نکردن، خندیدن به مشکلات، شاد بودن حتی با وجود سختی ها، غم نخوردن بابت جاه و مقام دنیا و دوری از کارهای بیهوده، امور جزئی و دوری از جر و بحث. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما انسانی حساس و سختگیر هستید ولی باید بدونید هر چی به خودتون سخت بگیرید، اوضاع زندگی شما هم دشوارتر و پیچیده تر میشه. پس در برخورد با مشکلات روزگار سعی بکنید آسون بگیرید مسائل رو، خیلی پیچیده نکنید اتفاقات رو برای خودتون و در عین حال سعی کنید استوار باشید، سعی کنید محکم و قوی باشید و با روحیه خوب به مسیرتون ادامه بدید و توکل به خداوند رو هم از یاد نبرید. سعی کنید اسرارتون رو با کسی در میون نذارید، غمهاتون رو آشکار نکنید تا روحیه خانواده و اطرافیانتون رو از بین نبرید، چون خانواده تنها کسی هست که تحت هر شرایطی شما رو حمایت میکنه و اگر بدون شما غم و غصه دارید قطعاً نگران حال شما هستن و غمخوار شما هستن. عاقبت اندیش باشید، در کارهاتون فکر شده با عقل و خردتون پیش برید، نسنجیده کاری رو انجام ندید. حافظ میگه سعی بکنید در کارهاتون پایداری از خودتون نشون بدید،
یک کاری رو به طور مداوم برای خودتون انجام بدید. ناله و غر نزنید و در حرف زدنتون سعی بکنید دقت داشته باشید. اگر از چیزی اطلاعات کاملی ندارید سعی بکنید سکوت بکنید تا زندگی براتون سخت نباشه. دلیلی نداره راجع به هر موضوعی اظهار نظر بکنید یا راجع به هر موضوعی نیاز باشه اطلاعات داشته باشید. گاهی وقتها آدم‌ها زمانی که یه سری چیزها رو نمیدونن راحت تر هستن. در واقع توصیه حافظ به شما اینه که دلیلی نداره که از همه اخبار مطلع باشید و از سر هر موضوع کوچیک و بی اهمیتی غم و غصه بخورید، ناراحت بشید، از کوره در برید. دنیا ارزش این همه ناراحتی برای کم و زیادشو نداره. دست از لجبازیتون، دست از بداخلاقی و تندمزاجیتون بردارید و چشمتون رو به زیبایی‌های دنیا، به زیبایی‌های اطرافتون باز بکنید تا زندگی راحت‌تری رو داشته باشید. واقعا در این روزگار سخت که هر کسی با مشکلات خودش دست و پنجه نرم میکنه و همه ما رفتنی هستیم، ارزش این رو نداره که بخوایم با ناراحتی روزها و لحظاتمون رو سپری کنیم. حافظ میگه شما شخصی هستید که گاهی با کوهی از ناراحتی و غم و غصه لبخند میزنید، اما زمانی هم از کوه میسازید و از مشکلات پیش پا افتاده یک مشکل بزرگ برای خودتون درست میکنید. سعی بکنید میانه رو باشید، سعی کنید در زندگیتون تعادل برقرار کنید. اگر در موقعیتی قرار گرفته خونسردیتون رو حفظ بکنید، مکث کردن رو در زندگیتون تمرین بکنید. وقتی راجع به موضوعی اطمینان ندارید، وقتی استرس دارید، وقتی شک دارید، وقتی عصبانی هستید، مکث کردن رو تمرین بکنید که در این زمانها مکث بکنید، سکوت بکنید. چون کسی که مکث کردن رو یاد بگیره در واقع یک انسان قدرتمند هست. در بیت 7 که حافظ میگه در حریم عشق نتوان زد دم از گفت و شنید، زان که آنجا جمله اعضا چشم باید بود و گوش، در واقع حافظ میگه در آستان عشق جای بحث نیست، چون در این حریم مقدس باید تمام اعضای بدن چشم باشه برای دیدن و گوش باشه برای شنیدن. و در بیت بعدیش که میگه بر بساط نکته دانان خود فروشی شرط نیست، یا سخن دانسته گو ای مرد عاقل یا خموش، اونجا هم داره میگه در پیشگاه عارفان، حکیمان و عالمان خودنمایی و فضل فروشی خلاف رسم و ادب هست. یا عاقلانه و عالمانه حرف بزن، یا لب از سخن باز نکن و سکوت اختیار بکن. در ادامه حافظ میگه ملاقاتی در پیش خواهید داشت که این ملاقات برای شما درهای جدیدی رو باز میکنه و در این ملاقات ممکنه پیشنهاد سفری هم داشته باشید که این سفر برای شما سودآور خواهد بود. اگر در معامله زیان دیدید و معامله اخیراً انجام دادید که متضرر شدید، بدونید که به زودی این ضرر برای شما جبران خواهد شد. حافظ میگه اگر انسان‌ها در زندگیشون یک هدف بزرگ داشته باشن برای خودشون، با چنگ زدن به اون هدف، با تلاش برای رسیدن به هدفشون، هر مشکل و سختی رو پشت سر میذارن. شما هم اگر در پی یک زندگی موفق هستید، در پی این هستید که به چیزهایی که در سر دارید برسید، بهتره برای خودتون هدف گذاری بکنید. اگر هدف بزرگی دارید، اون رو به هدفهای کوچیک تقسیم بکنید، برنامه ریزی بکنید و با تمام تلاشی که انجام میدید بدونید که به هدفتون خواهید رسید. حافظ میگه شما دل به کاری بستید، شغلی رو برای خودتون در نظر گرفتید یا به کسی دل بسته شدید که این موضوع رو برای خودتون بهتر از هر چیز دیگه میدونید. حتی اگر عیب و ایرادی هم داشته باشه، اون رو در نظر نمیگیرید و فکر میکنید این موضوع برای شما از همه چیز بهتر هست. و برای به نتیجه رسیدن این نیت
ترس از خطر ندارید و توصیه حافظ به شما اینه که از راه درست، از راه منطقی خارج نشید، راه راست رو پیش بگیرید و بدونید قطعاً موفقیت با شما خواهد بود. دوستان، حافظ میگه پدر یا همسرتون یا برادرتون گرفتار یک دردی هستن، یک بیماری برشون پیش اومده که به کمک شما احتیاج دارن. هرچند که نمیخواد راجع به این موضوع صحبت بکنه و این مسئله رو برای شما بازش بکنه، اما شما اصرار بکنید روی این موضوع و پیگیر این قضیه باشید تا برطرف شدن این مشکل انشالله. دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، به امید خدا بیمارتون شفا پیدا میکنه. و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم خرید براتون خوبه اما فروش در حال حاضر براتون توصیه نمیشه. و در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم که در هر دو مورد اگر نیت دارید نیتتون عملی میشه و تا 20 وعده دیگه آثارش رو برای خودتون خواهید دید. در آخر هم دوستان، همونطور که اول فال اشاره شد و حافظ گفت شما انسان حساس و سختگیری هستید و با سختگیری هاتون باعث میشید که زندگی براتون دشوارتر و پیچیده تر بشه. اینجا یه نکته رو بهش اشاره میکنه و اون اینه که بیشتر مردم فکر میکنن زندگی مثل یک جنگ میمونه، در صورتی که زندگی مثل یک بازیه. اما بدون آگاهی در قانون معنویت نمیشه در این بازی برنده شد. زندگی بازی بزرگ داد و ستده، چون آدم ها چیزی که میکارن رو برداشت میکنن. یعنی هر چیزی در حرف یا عمل انسان آشکار بشه به خودش برمیگرده. اگه نفرت بورزید نفرت بهتون برمیگرده. اگر عشق ببخشید عشق دریافت میکنید. اگر از دیگران انتقاد کنید ازتون انتقاد میشه. اگر دروغ بگید بهتون دروغ میگن. پس یادتون باشه هر چیزی که در خیالتون باشه و هر طور که رفتار کنید به خودتون برمیگرده. اگر از رفتاری خوشتون نمیاد پس انجامش ندید که بقیه هم با شما اون رفتار رو نداشته باشن. در نهایت توصیه حافظ به شما اینه که در برخورد با مشکلات محکم و استوار باشید و زندگی رو به خودتون و اطرافیانتون سخت نگیرید. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره. برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.